کمخوابی آدمو پیر میکنه. سن آدمو چه مرد چه زن میبره بالا از نظر بعضی از شاخصهای مهم سلامتی. اگر یه چیزی میتونه 10 سال مثلا پیرمون کنه، به نظر من میارزه چند دقیقه وقت بگذاریم چند تا نکته مهم دربارش یاد بگیریم. من علی بندری هستم و این کانال یوتیوب بی پلاسه. موجودات زنده همه میخوابن. حتی شده کوتاه بخوابن ولی میخوابن. نقش خواب در زندگی ما آدما خیلی مهمه. کسر خواب، بدخوابی، اینا میتونه واقعا امور روزمره‌مون یه کاری کنه نتونیم اونطوری که باید پیش ببریم. توی اپیزود 48 پادکست بی پلاس ما مفصل درباره کتاب چرا میخوابیم آقای متیو واکر صحبت کردیم. گفتیم که خواب باعث میشه بتونه که بدن آدم خودش رو ترمیم کنه، با استرس ها کنار بیاد، کمکمون میکنه واسه مشکلات راه حل پیدا کنیم، حتی مهارت‌های حرکتیمون رو کمک میکنه بهتر کنیم. آقای واکر آدم خیلی مهمیه، متخصص مطالعات خواب، یک مرکز علوم خواب انسان هم خودش بنیانگذاری کرده در دانشگاه برکلی. یک کاری که ایشون کرده اومده چند تا ترفند داده برای خواب بهتر. ما امروز میخوایم چند تا از اینا رو با هم مرور کنیم. لینک سخنرانی خودش رو هم میگذاریم که بتونین انگلیسیش رو هم ببینین. اولین حرف مهمی که میزنه اینی که برای خواب خوب باید روتین منظم داشته باشیم. میگه خیلی باید به این دقت کرد. ما یه ساعت درونی داریم که بهمون میگه کی بخوابیم کی پاشیم. ما اگه یه شب زود بخوابیم یه شب دیر، این ریتم به هم میخوره. خوابم اینطوری نیست که بگی 4 شب کم میخوابم بعد آخر هفته بیشتر میخوابم جبران میکنم. این اتفاقا میگه جسم و روح رو خسته تر میکنه. واسه همین یک توصیه مهم متیو واکر اینه که برای خواب برنامه منظم داشته باشیم برای ساعت خوابمون. یه سری چیزایی هم میگه که اینا روی خواب اثر بد میذارن. مثلا میگه ورزش، خب خوبه دیگه، فعالیت و ورزش و اینا خوبه، منتها ورزش آخر شب، مخصوصا ورزش سنگین، یوگای سنگین مثلا، یا دویدن با سرعت بالا، اینا باعث میشه که مغز نتونه آروم بگیره. اینا خواب رو دچار مشکل میکنه. میگه 2-3 ساعت قبل از خواب بهتره که ورزشی، کار سنگینی اگر میخواستیم بکنیم انجام داده باشیم، تمام شده باشه. درباره کافئین و نیکوتین هم زیاد صحبت میکنه. میگه که اینها باعث میشن که ما نتونیم درست بخوابیم و نتونیم عمیق بخوابیم. هم مصرفش رو باید کم کرد، همین که از ساعتهای نزدیک به خواب دیگه نباید اینها رو مصرف کرد. درباره الکل هم همینو میگه. الکل رو میگه خیلی عادت دارن که قبل از خواب یه مقدار میخورن که بهتر بخوابن، چون ریلکس میکنن مثلا. ولی میگه نه، این مصرف الکل خواب رم رو مختل میکنه، همون خواب عمیق و واجبی که مغز لازم داره که خودش رو توش ترمیم کنه. مشکل دیگر الکل اینه که نظم تنفس رو به هم میریزه، بعد باعث میشه که آدم هی از خواب بپره. شما ممکنه بیدار شی بگی تخت خوابیدم دیشب، توپ، ولی توپ نخوابیدی. مسئله فقط اینه که یادت نیست چقدر بد خوابیدی. یا یه چیز دیگری که میگه غذای سنگین خوردن قبل از خوابه. میگه اگر که لازم داریم واقعا یه چیزی بخوریم، یه چیز سبکی بخوری که هضمش راحته. بیا آب اینا اگه میخوای بخوری قبل از خواب بخور که وسط شب هی بیدار نشی. هی بیدار شدن، مثلا یک کوچولو بیدار شی بری دستشویی بیا، این خوابتو تیکه تیکه میکنه. خواب تیکه تیکه، حتی شما اگه 8 ساعت هم بخوابی، چون یه خواب عمیق بی وقفه وسطش نداشتی، این اثرش کمه برات. یا یه سری داروهایی رو میگه، داروهای قلب، داروهای ریه، حتی بعضی از داروهای بدون نسخه آنتی هیستامینا، قرصهای سرماخوردگی. میگه اینا اگر مثلا بدخواب هستین و از این قرصا هم دارین مصرف میکنین، با دکترتون صحبت کنید. شاید این داروها رو اگه بیارید ساعتهای اول روز بخورین، مشکل بدخوابیتون هم برطرف بشه. خیلی از این چیزها رو از قبل میدونیم، این فقط یک یادآوریه. منتها بعضیاش هم تازه است. مثلا میگه که یه روتین ریلکس کننده‌ای داشته باشیم واسه قبل از خواب، مثلا کتاب خوندنی، یک حرکت کششی ساده‌ای که این تنش‌ها و استرس‌های روزانه رو از بین ببره، با آرامش بریم بخوابیم، سبکتر بریم بخوابیم. یا میگه دوش آب گرم باعث میشه که دمای بدن بیاد پایین، با احساس آرامش، با احساس خواب‌آلودگی برین توی رخت خواب. درباره اتاق خوابم مثل خیلی های دیگه ایشون میگه که توی اتاق خواب وسایل الکترونیکی نبرین، تبلت و موبایل و این حرفا نبرین، موبایل رو جای دیگه بزنین به شارژ.
اتاق خواب میگه هر چی شبیه‌تر باشه به یه غاری که اجداد ما توش بودن بهتر. خنک، تاریک، هیچ وسیله الکترونیکی هم توش نباشه. یک چیز مهم و جالب دیگه هم اینه که میگه اگه همین کارا رو کردین، رفتین تو تخت باز خوابتون نبرد، نیم ساعته گذشته هنوز بیدارین، تو تخت نمونین. بیاین بیرون، یکی از اون روتینای ریلکس کننده رو که قبلا صحبتشو کردیم انجام بدین و سعی کنید دوباره خودتون رو آماده خواب کنین. طولانی تو تخت کشتی نگیرین برای به خواب رفتن، چون که این دوباره خوابیدن رو سخت میکنه. اینها چند تا نکته بود که درباره خواب خوب از آقای متیو واکر یاد گرفتیم، نویسنده کتاب Why We Sleep، چرا میخوابیم. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس. منم هیچ تخصصی در این زمینه ندارم. هر چیزی که اینجا گفتم از آقای متیو واکر یاد گرفتیم، نویسنده کتاب چرا میخوابیم. اینجا باز هم درباره خواب و درباره کتاب چرا میخوابیم صحبت خواهیم کرد. سابسکرایب کنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.